از من جدا مشو که تو هم نور دیده ای، آرام جان و مونس قلب رمیده ای. یه غزل عاشقانه نرم و کوتاه. غزل روون و ساده است، اما در عین حال پخته و تراشیده. من اینجا هر سه شنبه یکی از غزل‌های حافظ رو معرفی میکنم. این غزل‌های حافظ رو در کنار اینکه لذت عاطفی و ادبی میبرید ازشون، در جریان باشید که حقیقت‌های عمیقی توشون هست که میتونه زندگی ما رو بهتر کنه. من اینجا بیشتر سعی میکنم اون مفاهیم و اون حرفا رو با شما به اشتراک بذارم. از من جدا مشو که تو هم نور دیده ای، آرام جان و مونس قلب رمیده ای. تو هم نور دیده ای یعنی تو نور دیدم هستی. این میم جاش عوض شده. دیده یا چشم حافظ نور میگیره از دیدن معشوق، جانش آرامش میگیره از بودن عشق. در مقیاس کوچکتر آدم اگه تو زندگی یه هدفی، یه مسیری داشته باشه، جان آرومی داره. اون هدف به زندگیش، به نگاهش نور میده. خیلی ساده ولی واقعیه. اگه هدفی داشته باشید و در حال طی یه مسیری به سمت اون هدف باشید، اینجور حرفا رو خیلی بهتر متوجه میشید. اگر هم نه، خیلی ساده میتونید اینو برای معشوق زمینی، این بیتو برای یک کسی که موقتاً از شما دلبری کرده به کار ببرید. از دامن تو دست ندارند عاشقان، پیراهن صبوری ایشان دریده ای. عاشقا بی خیال تو نمیشن، چون بی صبر و قرارشون کردی. پیراهن صبوری رو توی ادبیات بهش میگیم اضافه تشبیهی. صبوری یا شکیبایی مثل یه پیراهنه که تو زدی تیکه پارش کردی. کلمه عاشقان رو ببینید توی این مصرع. از دامن تو دست ندارند عاشقان. این به خوبی نشون میده که اون عشقی که حافظ داره ازش صحبت میکنه، اون معشوق زمینی نیست، یک نفر نیست. یعنی نفر نیست که فقط یک نفر دنبالش باشه و غیرت و این داستانا داشته باشه. از دامن تو دست ندارند عاشقان، یعنی عاشقا همشون اومدن سمت دامن تو، اومدن سمت تو معشوق که خیلی خاص و بزرگ و نزمینی هستی. از چشم بخت خیش مبادت گزند، از آنک در دلبری به غایت خوبی رسیده ای. امیدوارم گزند چشم بد بهت نرسه، چون بد جوری زیبایی. به غایت خوبی رسیدی. خوبی رو قبلا هم داشتیم دیگه، به معنی زیبایی. جالبه، میگه از چشم بخت خیش مبادت گزند، یعنی از بس زیبایی ممکنه بخت خودت چشت بزنه. من ام مکن ز عشق وی ای مفتی زمان، معذور دارمت که تو او را ندیده ای. ای مفتی زمان، ای مفتی دوران، واسه خودت علیه عشق، علیه معشوق فتوا صادر نکن. از نظر من معذوریم اگرم صادر بکنی فتوا علیه عشق، علیه معشوق صادر بکنی، از نظر من معذوری، چون اون معشوق رو ندیدی. و بیت آخر این غزل: آن سرزنش که کرد تو را دوست حافظا، بیش از گلیم خیش مگر پا کشیدی. مگر یعنی حتما. حافظ از جانب دوست یا معشوق یه سرزنشی دیده. به خودش میگه لابد پا تو اگلیمت درازتر کرده بودی که معشوق سرزنشت کرده. یه جاهایی آدم تو راه عشق خوبه که پاشو اگلیمش درازتر کنه. بچه مثبت بودن، آدم خوبه بودن یه جاهایی جواب نمیده. یه جاهایی در راه عشق آدم باید بزنه به دریا و یه خطرایی رو بکنه. خود معشوق هم گاهی وقتا از آدمای بیکله، از آدمای نترس و بیباک خوشش میاد. حالا نهایتش یه وقتی خوشش هم نیومد، یه سرزنشی میکنه که البته برای عاشق همون سرزنش معشوق هم زیبا و خواستنی. بیت گزیدمون از این غزل یه درس خاصی داره، یه حرف خاصی داره. من ام مکن ز عشق وی ای مفتی زمان، معذور دارمت که تو او را ندیده ای. مفتی همون فقیهیه که توی مسائل شرعی فتوا میده. مفتی یعنی فتوا دهنده. تو دنیای قدیم حرف و فتوای اینا خیلی برو داشته.
بعد این فقها راه رشد رو فقط از طریق انجام مسائل شرعی میدونستن، با عشق و این چیزا خیلی سر و کار نداشتن. حافظ که خودش حافظ قرآن هم هست و از لحاظ دینی از لحاظ فقهی هم حتی یه چند درجه بالاتر از اون مفتیاست، بهشون میگه آقا شما تو همین چیزای خشک مذهبی بودین، خیلی از عشق سر در نمیارید. فکر کردین خدا مثل رئیس اداره است که هرچی ساعت کارتون بیشتر بشه پول بیشتری بهتون میده. فکر کردید هرچی عبادتتون بیشتر بشه توی بهشت یه خونه شیکتری بهتون میدن. شما نمیتونید خدا رو به صورت معشوق ببینید، عنصر عشق رو درک نکردید. خودتون یه معشوق حسابی ندیدید، پس معذورید. حق دارید منو از عشق منع کنید. این از حرف حافظ به مفتی زمان. حرف جالبیه. هر کسی در یه مرحله‌ای از رشد به سر میبره، در یه مرحله‌ای از رشد وجود داره و حرفی که میزنه حاصل اون آگاهیه که توی اون مرحله از رشد داره و بنابراین معذوره. اون مفتی هم، اون فتوا دهنده هم معذوره، چون هنوز عشق رو درک نکرده. اون فتوایی که صادر کرده که از عشق منع میکنه آدما رو، این یعنی هنوز عشق رو درک نکرد. خوبه ما هم اگه عشقی داریم، اگه آگاهی داریم، مثل حافظ باشیم. مفتی و فقیه و کلاً دیگران رو معذور داریم، اما تلاشمون رو بکنیم تا این عشق، تا این آگاهی رو منتشر بکنیم، به دیگران هم نشون بدیم، به خود مفتی هم نشون بدیم تا از اون فضاهای خشک بیرون بیاد و با رشد و با عشق و آگاهی آشنا بشه. همون کنش زیبا. آگاه باش و دیگران را آگاه کن، چون ساغرت پر است بنوشان و نوش کن. خب من علی کیانی فلاورجانی هستم و هر سه‌شنبه یکی از غزل‌های حافظ رو معرفی میکنم. با شکوفایی همراه باشید و این ویدیوها رو برای دیگران هم بفرستید. این عشق رو، این آگاهی رو اگه احساس میکنید توی این ویدیوها، توی این شعرها، توی این حرفها هست، با دیگران هم به اشتراک بذارید. و در صورت تمایل میتونید از شکوفایی با ادبیات پشتیبانی مالی کنید که کمک میکنه به ما این ویدیوها رو راحت‌تر بسازیم و این مسیر راحت‌تر پیش بریم. از من جدا مشو که تو هم نور دیده‌ای، آرام جان و مونس قلب رمیده‌ای. از دامن تو دست ندارند عاشقان، پیراهن صبوری ایشان دریده‌ای. از چشم بخت خویش مبادت گزند، از آنک در دلبری به غایت خوبی رسیده‌ای. منعم مکن ز عشق وی ای مفتی زمان، معذور دارمت که تو او را ندیده‌ای. آن سرزنش که کرد تو را دوست، حافظا بیش از گلیم خویش مگر پا کشیده‌ای.